سلام دوستان، امروز میخوام یه خاطره دیگه براتون تعریف کنم. خب دوستان، خوش اومدین به کانال Learn Persian or Farsi with Asal. امروز اومدم براتون یه خاطره دیگه از دوران نوجوانیم تعریف بکنم و این خاطره برمیگرده به اون زمانی که من تازه داشتم زبان انگلیسی یاد میگرفتم و خیلی روی این زبان مسلط نبودم. اون زمان ما تازه کامپیوتر گرفته بودیم و تنها کاری که میتونستم بکنم اینه که کامپیوتر روشن کنم، چند تا بازی که اونجا نصب شده رو بیارم بالا بازی کنم و برم توی سایت گوگل و عکس سرچ کنم. این نهایت کاری بود که انجام میدادم. حتی یادمه بلد نبودم زبان کیبوردم رو عوض کنم، مثلا بین فارسی و انگلیسی این رو عوض کنم. یه دوست داشتم توی مدرسه، اون به من یاد میداد، مثلا میگفتش که اگه شیفت و آلتو بزنی زبان کیبوردت عوض میشه. خیلی وقتا سوالاتم رو جمع میکردم و میرفتم از اون دوستم که اسمش لیلا بود میپرسیدم. مهمترین عاملی که باعث میشد من نتونم با کامپیوتر کار کنم همون ندونستن زبان انگلیسی بود، وگرنه همه چیز مشخصه، همه چیز نوشته شده. ولی اون موقع خب این توانایی رو نداشتم و کامپیوتر یه چیز خیلی جدیدی بود و من به نسبت همسن و سالهای خودم دیرتر هم کامپیوتر گرفته بودم و بر همین خیلی دنیای جدیدی بود برام، چیز مشابه اون رو قبلا نداشتم. حالا به داستان اصلی نرسیدم. تمام این چیزایی که گفتم فقط برای این بود که بدونید که من تو چه شرایط و چه موقعیتی بودم. اصل داستان اینجاست که من اون موقع از گروه گرین دی یه موزیک ویدیویی شنیده بودم و خیلی خوشم اومده بود که فکر میکنم اسمشم Boulevard of Broken Dreams بود و اصلا اون موقع چیزی به اسم یوتیوب نمیشناختم، نمیدونستم چیه اصلا، یا حتی اینکه من میتونم برم این موزیک ویدیو رو خودم دانلود کنم و گوش بدم و دیگه کارم شده بود فقط این که صبح تا شب این تلویزیون روی اون کانال موزیک روشن باشه و به محض اینکه این آهنگ رو میده من گوش کنم یا موزیک ویدیوشو ببینم. و دیگه خیلی کار خلاقانه‌ای که انجام داده بودم این بود که وقتی این موزیک توی اون شبکه پخش میشد من اون رو روی نوار کاست ضبط کرده بودم. نوار کاست هم به اینا میگن و دیگه هر موقع که میخواستم میتونستم به اون آهنگ گوش بدم. خلاصه من انقدر از این گروه گرین دی که فکر میکنم یه گروه راک هم هستن خوشم میومد و دوست داشتم که دیگه کارم شده بود که برم گوگل رو باز کنم و گرین دی رو سرچ کنم و ازشون عکس‌های مختلف رو ببینم و سیو کنم و حتی نمیتونستم برم در موردشون اطلاعات پیدا کنم یا بدونم اسم اعضای گروه چیه، اصلا بلد نبودم، ولی فقط میتونستم ازشون عکسای مختلف سیو بکنم تا اینکه انقدر من علاقه پیدا کرده بودم و دوست داشتم در مورد اعضای گروه بیشتر بدونم، مثلا بدونم اسم واقعیشون چیه، اهل کجا زندگی میکنن و هر چیزهای دیگه. خیلی دوست داشتم در مورد اعضای این گروه بیشتر بدونم، مخصوصا در مورد اون خواننده اصلی. این خیلی بیشتر دوست داشتم اطلاعات بدونم، یعنی من روی این کراش داشتم اصطلاحاً. به جای رسید که دیگه فقط عکس سرچ کردن برام کافی نبود. حتی تو مدرسه هم از دوستام در مورد اینا میپرسیدم که آره آهنگشون رو شنیدین، اینا رو دیدین، میشناسین، نمیشناسین؟ و اون موقع هیچ کس اینا رو نمیشناخت و اونجا خیلی بیشتر ناامید میشدم که مگه میشه، چرا اصلا هیچ کی اینا رو نمیشناسه، چرا به آهنگاشون گوش نمیدین؟ و من تنها کسی بودم توی اون جمع از این گروه موسیقی خوشم میومد و دنبالشون بودم و وقتی فهمیدم که کس دیگه ای دوست نداره خب برام خیلی ناراحت کننده بود، چون فقط خودم بودم و عکسایی که تو گوگل سرچ میکردم. هیچ راهی نداشت که از یه شخص دیگه بتونم اطلاعات اضافی بگیرم.
تا اینکه یکی از همکلاسیای من اسمش هم آتوسا بود، هنوزم یادمه، به من گفت که من توی کلاس زبان یه دوست دارم که اون اینا رو میشناسه و به آهنگشون گوش میده. اگه دوست داری من میتونم ازش اسم واقعیشون رو بپرسم. زبانش هم خیلی خوبه، میتونه بره توی اینترنت و اطلاعات بیشتری در مورد اینا پیدا کنه. وقتی که آتوسا به من این پیشنهاد رو داد گفتم اگه دوست داری خب معلومه برو بپرس ازش. دیگه من خیلی خوشحال شدم که خب یکی دیگه هم هست که آهنگ اینا رو گوش میده، زبانش هم خوبه و قراره به من اطلاعات بیشتری بده. انقدر خوشحال بودم که هر روز میرفتم مدرسه از آتوسا میپرسیدم از دوست پرسیدی؟ از دوست پرسیدی؟ دوست چی گفت؟ که آتوسا میگفت آقا کلاس زبان نرفتم هنوز که هفته 2 جلسه ما کلاس زبان میریم. این هفته که نمیشه، هفته بعد. خب دیگه منم صبر کردم اوکی هفته بعد شد. خب رفتی کلاس زبان؟ پرسیدی؟ که گفت آره بهش گفتم حالا قراره که بره سرچ کنه و به من بگه. خلاصه سرتون رو درد نیارم، شاید بهتون بگم 1.5 ماه 2 ماه این قضیه طول کشید که اصلا این به من یک جوابی بده یا بره سرچ کنه این اسمو پیدا کنه و منم تو این مدت اصلاً بگی 1 ذره اصلاً ناامید نشده بودم، همچنان پیگیری میکردم. حتی اگه روم نمیشد که هر هفته از آتوسا بپرسم که چی شد، دوستت چی گفت، توی درونم واقعاً خیلی منتظر بودم، مشتاقانه منتظر بودم. دیگه یه روز رسید و من از آتوسا پرسیدم که بالاخره این دوستت جواب داد؟ بالاخره گفتش که اسم اینا چیه؟ و همون لحظه آتوسا گفت آره اتفاقا گفت. گفتم خب زودتر بگو دیگه چیه؟ اینا کیان؟ چیان؟ بگو. گفت فقط تونست اسم 2 نفرشون رو پیدا کنه، یعنی اسم این آقا و این آقا که اسم ایشون لنین مور هست و اسم ایشون کلین مور هست و این یکی رو نتونستیم اسمشو پیدا کنیم، نتونست نیست. همون لحظه وقتی این اسما رو گفت من تعجب کردم، گفتم لنین مور و کلین مور مگه اصلا همچه اسمی وجود داره؟ مگه داریم؟ و دقیقا اون لحظه احساس کردم دیگه انقدر من از این پرسیدم خسته شد و میخواست منو از سرش واکنه و 2 تا اسم الکی ساخت و گفت. اما حالا قسمت جالب ماجرا اینه، با این که متوجه شدم 2 تا اسم الکی از خودش ساخت و به من گفت، ولی ترجیح دادم که باور کنم. خواستم خودم رو گول بزنم بگم که اوکی این راست میگه و از اون موقع توی ذهنم میگفتم خب ایشون اسمش لنین موره و ایشون هم کلین موره. و جالبه که وقتی برگشتم خونه باز توی گوگل من لنین مور و کلین مورم سرچ میکردم و همیشه گوگل این پیام به من میداد که هیچ موردی برای شما یافت نشد. و با این که این رو هم میدیدم و دیگه بیشتر مطمئن میشدم که اصلا هم چیزی وجود خارجی نداره، ولی باز توی ذهنم اسم ایشون لنین مور بود، ایشون هم کلین مور. حالا داستان اینجا تموم نمیشه. من تا همین ثانیه، تا همین الانی که دارم براتون این داستان رو تعریف میکنم، من هنوز نمیدونم که اسم واقعی این خواننده و اعضای گروهش چیه. و تازه همین الان میخوام برم سرچ کنم و ببینم که اسم اعضای این گروه چیه. یعنی بعد از گذشت این همه سال، شاید 14-15 سال، بعد از این که حتی زبان انگلیسیم خوب شد،
حتی با کامپیوتر بیشتر تونستم با کار بکنم، اما هیچ موقع نرفتم اسم واقعی اینا رو خودم ببینم. که البته یکی از دلایلش این بود که دیگه اونقدر مثل گذشته برام جذاب نبود و پیگیر نبودم و دیگه حتی نمیتونستم مثل سابق به آهنگهاشون گوش بدم، چون یه گروه موسیقی راک هستن و الان اصلا نمیتونم به آهنگای راک گوش بدم. نمیدونم اون موقع چطور گوش میدادم، ولی هیچ وقتم نرفتم به اون سوال بچگیم جواب بدم که الان تازه میخوام ببینم که اسمشون چیه. اسم این آقا که من خیلی روشون کراش داشتم و بیشتر از همه این برام مهم بود، بیلی جو آرمسترانگ هست، ملقب به لنین مور. و یکی آقا که برام زیاد مهم نبودن اما آتوسا لطف کردن و اسم واقعی ایشون رو به من گفتن، مایک درنت. نمیتونم فامیلیش رو بخونم. حالا آقای مایک هستن، ملقب به کلین مور. درامرشون هم که ایشون بود و دوست آتوسا نتونسته بودن اسم ایشون رو پیدا کنن، به چه دلیلی نمیدونم، ولی خیلی انگار پیچیده و سخت بوده. تره کول. حالا شاید تره باید بخونم، امیدوارم که اسمش رو درست خونده باشم. امروز روزیه که من تونستم اسم واقعی کراش بچگیم رو بفهمم، تنها به خاطر اینکه داشتم این خاطره رو از شما تعریف میکردم. فکر میکنم هیچ وقت من اسم واقعی اینا رو پیدا نمیکردم، با اینکه همیشه میدونستم این یک اسم ساختگیه و اصلا همچین اسمی فکر نمیکنم تو دنیا وجود داشته باشه، چون اگه وجود داشت وقتی من توی گوگل سرچ میکردم حداقل یه عکسی نوشته‌ای به من نشون میداد، ولی اینطوری نبود. یکی از دلایلی که من عاشق یاد گرفتن زبان شدم، حالا نه تنها انگلیسی، هر زبان دیگه، فکر میکنم همین بود که توی اون دوران بچگی و نوجوانی احساس میکردم که توی یک فضای بسته هستم و عین کسی هستم که چش و گوشش رو بستن و به هیچ چیزی دسترسی ندارم، ناتوانم، انگار همیشه باید وابسته به دیگران باشم و خودم به تنهایی نمیتونم کاری انجام بدم. بالاترین انگیزه من همین بود که دوست داشتم خودم مستقل باشم و دیگه کسی نیاد توی روم نگاه کنه و بگه لنین مور و کلین مور. و منم به این دلیل که هیچ راه دیگه ای ندارم سعی کنم اون دروغ رو بپذیرم و تا مدتی که این موضوع برام خیلی مهم بود بخوام با اون دروغ زندگی کنم، دروغی که میدونم دروغه. حالا این فقط نمونه ای از این موضوع بود. من حتی چون بازی های کامپیوتری خیلی علاقه داشتم و بازی میکردم، این مشکل رو تو بازی های کامپیوتری هم داشتم. خیلی دوست داشتم ببینم که شخصیت ها به همدیگه چی میگن، داستان چی میشه، خب چه اتفاقی افتاده. یا خیلی وقتا ساعت ها یا حتی هفته ها توی یک مرحله‌ای گیر میکردم، میموندم فقط به خاطر اینکه نمیدونستم الان باید چی کار کنم، از من توی اینجا چی میخوان و خیلی چیزهای دیگه میتونه باشه. ولی خب برای من توی اون سن اینا خیلی موارد مهمی بود که یا باید از یک کسی میخواستم که بیا تو رو خدا اینو برای من بخون معنی کن که من باید اینجا چی کار کنم، یا باید اینها رو مینوشتم روی ورق. موبایل نداشتم که بخوام حتی عکس بگیرم یا اسکرین شات بخوام بگیرم، اصلا اینها هم نبود. باید توی ورق دونه دونه مینوشتم و بعد میبردم مدرسه، از معلم زبانمون یا دوستایی که خب از بچگی کلاس زبان رفته بودن و زبانشون قوی تر بود از اونها میپرسیدم و اونا هم اینطوری بودن که بازین اومد، این دفعه چی رو باید برات معنی کنم ببینم. و جالب اینجاست که 80% مواقع هم چرت و پرت به من میگفتن. حالا نه تنها این لنین مور و کلین مور که فاجعه بود که با اختلاف از بقیه چرت و پرت تر بود، ترجمه های دیگه هم که دوستام میگرفتم ترجمه های یا ناقصی بود یا حتی غلطی بود.
از کجا میفهمیدم؟ چون طبق گفته اونا اون کارو توی بازی انجام میدادم و بعد نتیجه نمیگرفتم. و با اکراه یعنی بیمیلی. کسی با اشتیاق و با مهربونی برات کاری رو نمیکنه. یه کاری که میخوای برات انجام میده، اما با ناراحتی، و تو هم میفهمی که خوشحال نیست از این که داره باهات حرف میزنه، داره اون کاری که ازش خواستی و برات انجام میده. و اینا هم میگم با اکراه جواب منو میدادن و سوالات من رو پاسخ میدادن، اون هم کامل نه و خیلی وقتا اشتباه. خب بچه‌ها، اینم از خاطره من. امیدوارم که لذت برده باشین. اگر شما هم خاطره مشابه دارین یا کاری مثل کار آتوسا با دوستتون کردین، حتما توی کامنت ها برام بنویسین. اگر داستانی دارید که دوست دارید من به زبان فارسی اون رو تعریف کنم، میتونید برای من ارسال کنید و من توی یک ویدیو اون داستان رو برای بچه ها تعریف میکنم. اینطوری دیگه فقط خاطره من نیست، میشه خاطره ما. خب بچه ها، برای حمایت از کانال Learn Persian with Asal میتونید رو سابسکرایب کنید. برای حمایت بیشتر میتونید به پیتریون من سر بزنید و میدونید که من کلاس های آنلاین فارسی دارم. برای اطلاعات بیشتر به persian.by.asal@gmail.com ایمیل بزنید. بوس به کله هاتون. اسم من اصله. مرسی که ویدیومو دیدین. دوستتون دارم. خدافظ.